ورزشگری جوانی تاجیکستان در رده‌بندی مقامش هم خیلی بالا است. چمپیون جهان ماه اکتبر سال 2019 میان جوانان بزرگترین دستاورد پهلوانی ما محسوب می‌یابد. در مسابقه گرند اسلم اوساکا نوامبر سال 2019 جای سوم را گرفت. بسیار هم نتیجه عالی. و در چمپیونات آسیا اقیانوسیا اپریل سال 2021 در فینال ناکام شد، جای دوم را گرفت. 3580 امتیاز دارد. در رده‌بندی هم موقع 15 را اشغال میکند که این خیلی و خیلی دستاورد شایان و ارزنده هم به حساب می رود. و جلال‌الدین بوینظرف این 21 سال دارد. در 4 مسابقه سطحی با شکوه بین المللی شرکت ورزیده است و در شهر تاشکند در جام آسیا اپریل سال 2019 میان جوانان برنده مدال برنجی شده بود. در انتالیا در جام آسیا میان جوانان اپریل سال 2019 هم چون در به دست آوردن زینهای افتخاری تلاش کرد اما جای پنجم را گرفت. 180 امتیاز نصیبش گردیده است که در قیاس به سامان محمدبکوف این خیلی کم است. محمدبکوف اکنون روند کار را کاملا دیگر کرد. این برای ما خوب است که الکی باز دلپوری ما برای اشتراک ورزشگری تاجیک در مرحله بعدی و این پهلوان هم بوینظرف در مقابل ورزشگری سرشناس کشور خواجه‌زاده بهروز هم چگونه پیروز شده بود. این را مخلصان کشتین جدا خوب میدانند. بسیار هم در لحظه مناسب رقیب این اشتباه خطاگی سامان را دریافت. حالت باز هم بوغی کردن به میان می آید و اکنون وزری را از دست داد سامان محمدبکوف. کمتر از 2 دقیقه دیگر وقت حالا هست. کمربند را باید هم درست‌تر کند. اندکی سراسیمه شد. ببینید که حمله های با سرعت، تلاش های سری وقتی بوینظرف چون فشارها اندکی دیگر شد. سامان الکی امتیاز را از دست داد. این حرکتی دیگری سامان خیلی بهتر به نظر می رسد. به حالی که بیرونه به استفاده این اصول خیلی رجوع کرد، توجه هم نمود. هجوم هایش بیشتر می شوند چون این هم باید باشد. از بالا داشتن بسیار مناسب است برای حمله های مقصدناک سامان محمدبکوف. دست رو همچنین ترتیب خیلی خوب داشت اما پنجه های خود یک حرکتی دیگری که بیشتر میخواهد. 2 بار است که همین کوشش رو باز هم مورد توجه، مورد عمل قرار میدهد. ورزشگری ازبکستانی را از جای معین شده بیرون کرد. حالا هم میتواند داور به این سمت. بله تشکر باید شده باشد. الکی بیرون شد بوینظرف. اکنون برای سامان باز هم در 1 دقیقه وقتی باقی مانده دیگر سمت لازم است. اگر ما بیشتر میبینیم که از گریبان میدارد و از سری آستین رقیب. این هم وضعیتی مشکل را با میان آوردنش از استثنا دور نیست. اما ببینید که آمادگی جسمانی و قوه‌ای خیلی اضافه سامان محمدبکوف در این روند خوب به نظر می رسد. دیگر باره هم سامان رجوع کرد. حمله هایش زیادند براستی. اکنون ما با وقتی اضافه توجه میکنیم یا تقدیر نیروسنجی رو
پهلوانان کشورهای همجوار در 27 ثانیه حل میکنند. همیشه از گریبان می‌دارد و باز هم راهی دریافت سری آستین را جویا می‌شود سامانی ما. اندک باز هم ببینید الکی معلوم شد که همین حالت خیلی خوف و خطر را ایجاد میکند. سامان بسیار باید احتیاط کار باشد. با یک دست به مانند رسول باقیف همین ورزشگری ازبکستانی را ببینید که از کدام مسافه که باشد رجوع میکند که سری کتف کند، همین عمل را خوب استفاده کند. اما بسیار هم خوب دفاع کرد سامان محمد بیکوف در روند مبارزه. وقتی اساسی انجام می‌یابد اکنون باز هم رجوع برای دریافت امتیاز طلایی می شود در وقت اضافه. خیلی بهتر، خیلی جالب. انا همین حالت های پیشپای سامان براسی بسیار پسند است. اکنون باز هم عملی پرتری نه، آزادش میگذارد و بهترش از مرکز میدان باز هم رقابت را پهلوانان شروع کنند. سامان اکنون تاکتیکای خود را باید اندکی دیگر تر کند، اما باز هم از گریبان می‌دارد. حرکت بله قامت راست بسیار هم دلپرانه توجه میکند برای استفاده عمل حلوک بیرونی کناری چپی رقیب. دیگر بار در این سهم هم سامان اندکی اما باز هم در روندی تلاشش خیلی بهتر بود هست. نقطه به همون مطلب نهایی خیلی و خیلی نزدیک می آید. سیومین کوششش که تکیه خیلی رجوع برای همون با کتف افتیدن رقیب به نظر می رسد. اما از اصول سر کتف بیشتر باید احتیاط کند سامان محمد بیکوف. باز همون ترتیبی داشتن حرکتی اولی سامان رو میبینیم. از گریبان راستی رقیب میدارد، اندکی فشار میدهد با همون اصولی با اصطلاح میل نیست که چون در این روند مشاهده کردیم. شیدا با پهلوانی ازبکستان بای نظر افتاده شد، دومین شیدا است. حرکت های سامان خیلی زیادن براسی و جهتی آمادگی جسمانیش هم فرق کننده است. به هر نوع اینجا باید این را اکنون ما مدی نظری اول نگذاریم. برای ما اینجا نتیجه مهم است. یک لحظه اکنون باز هم مجبور است که ثانیه سنجی پهلوانی ازبکستان رو اینجا هم بداهتا آگاهی دهد، یعنی توجه کند به آرامی. بسیار صدای خوش به گوش می رسد. همین طور با طرز بیانی بسیار هم خوب ارگش توصیه می دهد به برادر خود. سامان محمد بیکوف اکنون از گریبان رقیب باز هم چون میشتی پیشتر می دارد، کمتر حرکتش رو باز هم بهتر می کند برای صورت افزایی، برای بهتر خاتمه یافتن. یعنی همین اصولی دوست داشته اما نمی شود. دقیقه سیومی وقت اضافه اکنون پشت سر می گرده. خیلی فشارها زیاد بودن براسی. احسنش میگویم و حلالش بود. 1 2 3 4 الکی پنجمین مبارزش، تلاشش، تکاپویش، کوششش برای همان جستجوی راهی موفقیت بود که این رو هم داور خوب احساس کرد و شیدای سیوم رو به